قسمت سوم جلسه چهارم. پلاک رو زدیم، باز میکنیم روی 1/16 هم کنترل. اگه اینو روی 1/8 بذاریم اینا سر ضرب کوانتایز نمیشه. روی 1/16 هم میذاریم کنترل A Q W Shift F. گوش میدیم. یه آرپیج ساختیم ما اینجوری خیلی راحت. به این فقط نوتای تونیک رو زدم. سچن اینو روش میذاریم بمونه، سچن روش میمونه، رندر رو میگیریم و این رندری که گرفته میشه با اعمال همین سچن انجام میشه. اینجا توی اینسرت ما دیگه سچن رو نداریم ولی اعمال شده، این سچن اعمال شده. حالا این کار رو برای چی انجام میدیم؟ برای اینکه پروژه‌مون سبک‌تر شه، پلاگین اضافی روی پروژه باز نباشه. اینم آفش میکنیم که از سی پی یو مون خیلی استفاده نکنه. حالا من فکر میکنم این خیلی کوانتایز نیست که هست کاملا. پلاکت PL1 بالون کم توی سینت رنگ از ویوش هم کم میکنیم 5 dB. کش اون هنوز صداش بالا، از ویو کم میکنیم این بار. اومنیسفر دیستنس مموری جنس بال شده از دو میهیم. ببین بال میشه کنترل A Q. ببین الان روی 1/16 هم Q رو زدم، یه سریاش درست کوانتایز نشد سر ضرب 6. میاریم روی 1/8 کنترل A Q W Shift F، همش درست کوانتایز شد. رندر خروجی میگیریم که پروژه‌مون سبک‌تر باشه. پد 2 میاریمش اینجا، رنگ رو انتخاب میکنیم. ببین بچه من الان کنترل گرفتم، اینجا روی این عدد کلیک میکنم و رنگ رو انتخاب میکنم، کلش یه رنگ میشه. نویسن پد 2 ولوم کم میکنیم. کرش خورده. ببینید همونطور که پد اضافه کردیم باید یه سری صدای دیگه هم اضافه کنیم دیگه، مثلا هر چهار میزان گفتم یه مقدار تنظیم باید متفاوت بشه. حالا یه چیزی اضافه بشه یه چیزی کم بشه. من اینجا میخوام اوپن هایت هم میوت میکنم، از اینجا اوپن هایت زده میشه. حالا غیر از این
از استایلیوس یه ریتم پرکاشن میارم اضافه میکنم یا شیکر، حالا ببینیم کدوم بیشتر حال میده. میام داخل گروف المنت، اول شیکر رو تست میکنم، از روی اسلایس منو میذارم روی گروف منو. این با های هته. این به نظر بد نمیاد. این شیکر دو بزنیم از میزان یکم صداش با هایتمون یک سام عوض شد. یه بار دیگه باز میکنیم کنترل A Q W Shift F رندر رو میگیریم. شیکر رو میاریم توی درامون زیر های هت کلوز یا اوپن، رنگش رو انتخاب میکنیم، ولومش کم. حالا لفت و رایتش میکنیم، میزنیم سمت اسپیکر لفتمون بیشتر بده، منفی 50 پنینگش کردیم. حت اوپنمون هم 50 تا میدیم راست، ولومش رو کمتر میکنیم چون وقتی پنینگ میکنیم بیشتر به چشم میاد. تا الان از همه BSD که گفتیم استفاده کردیم، با کانتکت بیس رو زدیم، با ادکتیو کیز ایفیانو اون رو زدیم، با اسپایر یه پد زدیم، با یه اسپایر دیگه پلاک زدیم و با آمنی اسفر یه پد اضافه کردیم. های هتمون هنوز صداش بلند، کلاس های هت از کیک و استنیرمون هم یه دوتا کم میکنیم، سه تا خیلی شد. یه دونه از استنیر رو کیکمون کم کردم از وی بشون. فولدر باز میکنم اینجا، حتما الان اینجا اد فولدر رو بزنم مثلا پرکاشه اینجا باز بشه، میریمش پایین. خب چیکار کنیم؟ رنگش رو انتخاب میکنیم قرمز. اد آودیو ترک استریو آودیو اینپوت استریو کانفیگوریشن استریو آودیو اوتپوت استریو، اسمشو فعلا انتخاب نکنیم. اد ترک رو میزنیم میندازیم توی پرکاشن، ولومش رو کم میکنیم اول از همه پر یک، رنگشو درست میکنیم. حالا از اینجا پرکاشن هم اضافه میکنیم، ای رو میزنیم. یادتون باشه ای میشد اینپوت آودیو فایل. توی قسمت
کشمیر 3، درام، پرکاشن، های. ری داریم توی کار دیگه. روی 1/16 میذاریم. ببینید الان توی میزان بین 6 و 7، خب یعنی توی میزان 6 من اینجا گذاشتم. ببین الان این اگه سر ضرب باشه اینجا و همینو تکرار میکنم، سلکت رو میزنم، رنج رو بونس میکنم با دکمه بی، کنترل دی، کنترل دی، کنترل دی و کنترل دی، توی همش اضافه شد. حالا دیو که بزنید، دی چی بود؟ داپلیکیت ترک ویداوت دیتا. الان ترک بالایی با همون تنظیمات داپلیکیت شد. الان کنترل زد میزنم برگردیم ببینیم، دیو میزنم پرکاشن اومد، پرکاشن داپلیکیت، اینو می نویسم پرکاشن 2 ویداوت دیتا، این دیتایی که جلوشه داپلیکیت نمیشه. خب ما اینجا یه پرکاشن دیگه میخوایم، توی ایندیا بینشیم، نه میایم توی این پرکاشن ها، یه سری مینیمال هست با حاله. ولومش کم. بونس با بی، کنترل دی، دی دی دی، دست رو کنترل میذاری و هر چقدر دی بزنین کپی میشه. حالا کنترل دی حالا پرکاشنمون رو با درامون گوش بدیم. خب این پرک یکمون رو از ویوش کم میکنیم. حالا یه 30% میدیم لفت پرک یک و پرک دو رو 30% میدیم رایت و ولوم پرک دو رو کم تو معرفی کنم. اتراک اینسترومنت تراک اونجر وی اس تی اونجر رو باز میکنیم. اینم سینتی سایزره که صدای مختلفی رو ساپورت میکنه. فکتوریشو که بزنید ببینید میتونید جنسای لایبرری متفاوت رو ازش بگیرید. من الان ندارم همون، از همون فکتوریش من خیلی استفاده میکنم. میریم توی قسمت رو ببینید، آرپج داره، بیس داره، بلز داره، کورت داره، درامز داره، افکت داره، اینسترومنت داره، لید داره، ارگن داره، پد، پیانو، پلاکت، سکونس، سینت، همه اینا رو ساپورت میکنه و خیلی خوبه. یعنی اونجر یکی از کامل ترین ویستی هایی که هست،
موجود هست. ما میخوایم از بلز استفاده کنیم، فقط آکورد بگیریم. همین اولیش باحاله. از اول. کورد می‌زنیم. کنترل A Q W Shift F render. ولوم کم، اسم بل. از ویوشم کم میکنم. کمتر. قرار نیست خیلی تو چشم باشه، فقط جهت پر کردن کردامونه. میاد توی سینت. رنگش هم درست میکنیم، گوش میدیم. از قسمت دوم، از همون میزان 6 که ما کرش داریم و پرکاشن رو اضافه کردیم، اوپن های هت اضافه کردیم و شیکر اضافه کردیم، پیانو هم بهش اضافه میشه. ولومش رو خیلی کم میکنیم. اینجا افیکس میخوایم. ببین الان تقریبا تکمیل ورس یکمون، ولی تقریبا دیگه باید هی گوش بدیم ببینیم چی نیاز داره، یه سری دیتیل بهش اضافه کنیم ببینیم چه جوری باحال‌تر میشه دیگه کار. بریم الان گوش بدیم یه بار دیگه از اول.